مذاکره کو برجام، عاشق غربیام با آمریکاییام. گفتم نجات ایران تو همین دو کلم است، مذاکره برجام. دوستان میگن هیچ کس مثل تو انگلیسی بلد نیست. اسنپک کو تعلیق کو اصلا نبود تو مت، ولی حالا که دستم رو شده همش تقصیر اوناست. فرانچسکو تقصیر توه، نه ما. میره قطار با یه بلیت یک طرفه، نراه پس نراه پیش، این قصه عشق یک طرفه. دیپلماتم کار کشته ولی چه سود، متنو نوشتم که شد آخر کار نابود. چین و روسیه